بریم به قرنها پیش، زمانی که هیچ چراغی وجود نداشته، برقی وجود نداشته و شبها به جز نور ماه هیچ روشنایی دیگه ای نبوده. روزها تنها زمان روشن و پرنورترین ساعتهای زمین بودن. نظم ثابتی بین شب و روز وجود داشته و شبها مثل الان نمیتونستن روشن و مناسب رفت و آمد و این چیزا باشن. یه تعادلی وجود داشته و بدن ما به اندازه طبیعی با روز و شب مواجه می شده. اما توی زمانه‌ای که الان داریم توش زندگی می کنیم به راحتی میتونیم شبامون رو روشن کنیم و تا هر زمان که دلمون بخواد بیدار بمونیم. فرداش هم تا هر وقت که دلمون بخواد بخوابیم. روز بخوابیم شب بیدار باشیم، وسط روز بخوابیم وسط شب بیدار بشیم. محدودیتی نداریم در کل. سیستم‌های شهرسازی و اینا هم تمام تلاششون رو میکنن که مردم شبای هرچه روشن‌تری داشته باشن و حدالامکان اصلا خاموشی رو از کره زمین به طور کامل از بین ببرن. شهرهای بزرگ دنیا رو ببینین، همیشه روشن و قابل رفت و آمد و حتی امن و امانن. شبا دارن روشن‌تر و روشن‌تر میشن و ما عملاً خیلی با تاریکی‌های زیادی مواجه نمیشیم. میدونید که بدن انسان به تاریکی و روشنایی طبیعی به یه اندازه نیاز داره. این تعادل رو باید بتونه حفظ کنه که بدن متعادل و سلامتی داشته باشه. حالا این تلاش شهر برای روشن‌تر شدن و روشن موندن به نفع ماست یا چی؟ سلام، من مانی هستم و شما دارید اپیزود 1 از فصل 2 پادکست مینیمال شیم رو میشنوید. اسپانسر این اپیزود از پادکست مینیمال شیم کافه کوراله. کافه کورال اولین کافه وگن توی بندر انزلیه که در سال 1398 با هدف ترویج گیاهخواری افتتاح شد. بیشتر افراد در اولین مواجههشون با کافه کورال یه جمله مشترک رو بیان میکنن. خیلی عجیبه، انگار چند ساله میشناسمتون. کافه کورال یه کافه دلی و خاصه که علاوه بر این که شما رو عاشق گیاهخواری میکنه، تبدیل به یه پاتوق دنج و دلنشین هم میشه براتون. اگه اونورا زندگی میکنین یا روزی به بندر انزلی سفر کردین، حتما یه سر به کافه کورال بزنین. خیلی خوشحالیم که با فصل 2 باهاتون هستیم و دمتون گرم که کنار مایید، همراهمون هستید و حمایتاتون رو از ما دریغ نمی کنید. مینیمال شیم رو میتونید توی کست باکس و گوگل پادکست به صورت صوتی دنبال کنید. توی این مدت هم ما برنامه‌های جدیدی رو توی یوتیوب به صورت هفتگی شروع کردیم، داریم منتشر می‌کنیم که اسمش مینیمال شیم شوه. توش بیشتر خودمونی‌تر درباره مینیمالیسم صحبت می‌کنیم و مسائل مربوط بهش رو بررسی می‌کنیم. راهکارهای زیادی هم در راستای داشتن یه زندگی مینیمالیستی اونجا ارائه میدیم. شماره 2 مجله‌مون هم با عنوان ویروس هاره همین تابستون منتشر شد که از طریق وبسایتمون قابل تهیه هستش و خب در کل اینا راههایی هستن که دیدنشون، خوندنشون و انتشارشون منجر به حمایت از ما و دلیل ادامه راهمون میشن. به نظر میرسه تعادل تنها موردیه که ما به وفور از دستش دادیم. تعادل نه به معنی اینکه بین دو مهلکه بایستیم و هر زمان به هر سمتی که به نفعمون بود حرکت کنیم و در حقیقت هر دو طرف رو نگه داریم. نه، تعادل به معنای از دست رفتش، به معنای سلامت زندگی کردن، هم به لحاظ عقیده‌ای و فکری، هم جسمی و هم دارایی. ما توی مینیمالیسم هم با وجود قوانینی که سیستم‌های تبلیغاتی براش وضع کردن تعادل رو رعایت می‌کنیم. اجازه نمیدیم این کلمه ما رو اسیر دست خودش و مخصوصا نظام سرمایه‌داری بکنه. قبلا هم گفتیم مینیمالیسم قانون مشخصی نداره و ویژگی بارزش اینه که به ما فرصت میده زندگی منتخب خودمون رو داشته باشیم با آپشن‌های طراحی و یا انتخاب شده توسط خودمون، با قوانین وضع شده توسط خودمون. تعادلی که ما میخوایم ازش صحبت کنیم خیلی ریشه‌ایه. در حقیقت میخوایم ریشه‌ای به موضوع تعادل بپردازیم و پیدا کنیم اون نقطه شروع به هم خوردنش توی زندگی هامون رو.
هممون درباره تضادها شنیدیم، سیاه و سفید، زشت و زیبا اما تا حالا خیلی تأکیدی بر موضوع مکمل‌ها توی این موارد نشده. شاید بازی با کلمات به نظر برسه، اما چرا ما به جای متضاد از در کنار هم بودن استفاده نکنیم؟ وقتی اینطوری نگاه کنیم به موضوع، مفاهیم تماماً تغییر میکنن. شب و روز در کنار هم هستن، نه در تضاد و تقابل هم. سفید و سیاه هم همینطور و تمام موارد دیگه. حالا بیایید برگردیم به موضوع تعادل. فکر میکنید چرا شهرها سال به سال توی پروسه پیشرفتشون روشن‌تر و روشن‌تر هم میشن؟ فکر میکنید آدمای قرنها پیش چطوری زندگی قدرتمندتر و حتی طولانی تری داشتن؟ خیلی از علوم حال حاضر اون موقع ها نبوده، اما تعادل بیشتری برقرار بوده و در نتیجه احساسات و ابزارهای درونی انسان هم متعادلتر و سالمتر بوده. انگیزه به اندازه کافی بوده، اعتماد به نفس به اندازه کافی بوده، قدرت بدنی به اندازه کافی بوده و خیلی چیزای دیگه. قطعاً عوامل دیگه‌ای هم مؤثر بودن، اما تعادل هم تأثیر بسزایی داشته و اینو نمیشه از کنارش ساده گذشت. به صورت خودکار تاریکی از راه میرسیده و همینطور هم صبح میشده و انسان اگر میخواسته روشنایی هم داشته باشه، آتیش روشن میکرده با همون ابزار و مواد طبیعی که اطرافش بودن. همه چیز از دل طبیعت در می اومده. هیچ چیز خارج از نظم و تعادل موجود نبوده. آدمیزاد شاید از تاریکی وحشت داشته، اما در کنار این وحشت اعتماد به نفس و توانایی مبارزه هم داشته. قدرت کنترل ترسش رو هم داشته. اما حالا چی؟ چند نفر از ما ترس از تاریکی داریم؟ چند نفرمون ترس از ارتفاع داریم و نمیتونیم باش مقابله کنیم؟ نمیتونیم این ترس رو از بین ببریم مگه با متدای روانشناسی و ذهنی؟ خودمون دیگه توانایی این احیای خودمون رو نداریم. چی باعث میشه ما این همه تضاد رو به راحتی پذیرفته باشیم؟ با تعاریف مربوط به مکمل ها نه اصلا، اما خیلی کمتر آشنایی پیدا کرده باشیم. چی میشه که تضاد تبدیل به ارزش میشه، در حالی که برای به تکامل رسیدن ما به مکمل ها نیاز داریم، یا حداقل به تمرکز کردن روی مکمل ها نیاز داریم تا تضادها. به نظرتون منافع اقتصادی بیشتر از تضادها و تفاوتها تأمین میتونه بشه یا ایجاد تعادل و تمرکز انسان روی مکمل ها؟ به نظر میرسه که تعادل مردم خیلی به نفع نظام سرمایه‌داری نباشه. خیلی این که تکلیف ما با خودمون و زندگیمون روشن باشه به نفع سیستم‌های فروش نخواهد بود. نیازهای غیر واقعی، در واقع تعاریف مصنوعی نظام سرمایه‌داری از مقوله نیاز با تعادل بی معنی یا بی تأثیر میشه. اما تضادها درسته که به نوعی در طبیعت دیده میشن، هستن، حتما که هستن، و این تضادهای طبیعی در کنار بقیه عوامل طبیعی باعث رشد و پیشروی ما میشن. در حقیقت این تضادها در جهت تکمیل چیزی هستن، نه ایجاد منفعت برای سودآوری یا بهره‌وری سیستمی. تضادی که نظام سرمایه‌داری در صدد ایجادشه و ایجادش هم کرده در جهت مختل کردن تعادل، از بین بردن یا کمرنگ کردن تعادل. متاسفانه ما خیلی برای جنگیدن با این قدرت قوی به نظر نمی رسیم و خب نباید قدرت کاذبی رو هم در خودمون حس کنیم که بعداً منجر به شکست و افسردگی بیشتر بشه. به نظر ما تنها کاری که باید کرد ایجاد کمترین و حداقل ترین تعادل ها برای خودمونه. تنها کافیه که برای شروع تاریکی شب رو بپذیریم و طی یه خواب معمولی به استقبال روشنایی بریم. همین. میدونید که چقدر خواب به موقع و
البته کافی و 100 البته در ساعات تاریک شب مشکلات درونی و بیرونی ما رو کمتر میکنه. برای همه راحت نیست و این قابل درک کاملا. خب خیلیامون دست و پامون بسته است برای توسعه زندگیمون. شبکاریم، نگهبان شبیم، صبح مجبوریم خیلی زودتر از روشنایی بیدار بشیم. خیلی عوامل متعددی میتونه جلوی ما رو بگیره برای به دست آوردن تعادلی که سالهاست ازمون داره ربوده میشه. پس به نظر خیلی هم راحت نمیرسه. اما ما لازمه که هر کاری و حتی کمترین کارها رو در حق خودمون انجام بدیم. حتی کمترین. یادتونه توی فصل 1 مبحثی رو باز کردیم درباره اینکه هر روز فقط 5 دقیقه اگه بتونیم به خودمون زمان بدیم و توجهمون رو متمرکز کنیم روی خودمون، نفس کشیدنمون، جریان خونی که توی رگامونه، چقدر میتونیم ذهن آگاه تری داشته باشیم. ما باید کمترین کارها رو در حق خودمون انجام بدیم و برای ارتقاء خودمون کمی نیاز به توجه بیشتری داریم. ما با اینکه زمان محدودی داریم اما اون زمان همیشه توی دستای ماست. فقط باید جرأت اینو پیدا کنیم که ازش استفاده کنیم به اون نفعی که به نفعمونه. یادمون نره که اول باید حواسمون به خودمون باشه تا بتونیم مراقب دیگران هم باشیم. به این مضامین فکر کنید و منتظر اپیزود بعدی ما باشید. میخوایم درباره یه مقوله کاربردی و مهم صحبت کنیم. تلاشمون رو میکنیم تا به آزادی‌های حقیقی و پایدار خودمون دست پیدا کنیم. در کنار هم، برای هم. زندگی میتونه بهتر از این باشه.